بهلول شبی در خانه اش مهمان داشت و در حال صحبت با وی بود که قاصدی از راه رسید. قاصد پیام قاضی را به او آورده بود. قاضی می‌خواست تا بهلول آن شب شام مهمانش باشد. بهلول به قاصد گفت از طرف من از قاضی عذر بخواه که من امشب مهمان دارم و نمیتوانم بیایم. قاصد رفت و چند دقیقه دیگر برگشت و گفت قاضی میگوید قدم مهمان بهلول هم به روی چشم. بهلول بیاید و مهمانش را هم بیاورد. بهلول با مهمانش به طرف مهمانی قاضی به راه افتادند. او در راه به مهمانش گفت فقط دقت کن من کجا می نشینم تو هم آنجا بنشین. هرچه می خورم تو هم بخور. تا از تو چیزی نپرسیدند حرفی نزن و اگر از تو کاری نخواستند کاری انجام نده. مهمان در دل به گفته های بهلول می خندید و می گفت نگاه کن یک دیوانه به من نصیحت می کند. وقتی به مهمانی قاضی رسیدند خانه پر از مهمانان مختلف بود. بهلول کنار در نشست ولی مهمان رفت و در بالای خانه نشست. مهمانان کم کم زیاد شدند و هر کس می آمد در کنار بهلول می نشست و بهلول را به طرف بالای مجلس می راند. بهلول کم کم به بالای مجلس رسید. غذا آوردند و مهمانان غذای خود را خوردند. بعد از غذا میوه آوردند ولی همراه میوه چاقویی نبود. همه منتظر چاقو بودند تا میوه های خود را پوست بکنند و بخورند. ناگهان مهمان بهلول چاقوی دست طلایی از جیب خود درآورد و گفت بیایید با این چاقو میوه هایتان را پوست بکنید و بخورید. مهمانان به چاقوی طلا خیره شدند. چاقو بسیار زیبا بود و دسته ای از طلا داشت و از دیدن چاقوی دست طلایی در جیب مهمان بهلول که مرد بسیار فقیری به نظر می رسید تعجب کردند. در آن مهمانی 6 برادر بودند که وقتی چاقوی دست طلا را دیدند به هم اشاره کردند و برای مهمان بهلول نقشه کشیدند. برادر بزرگتر رو به قاضی که در صدر مجلس نشسته بود و میزبان بود کرد و گفت ای قاضی این چاقو متعلق به پدر ما بود و سالهای زیادی است که گم شده است. ما اکنون این چاقو را در جیب این مرد پیدا کرده ایم. ما می‌خواهیم داد ما را از این مرد بستانی و چاقوی ما را به ما برگردانی. قاضی گفت آیا برای گفته هایت شاهدی هم داری؟ برادر بزرگتر گفت من 5 برادر دیگر در اینجا دارم که همه‌شان گفته های مرا تصدیق خواهند کرد. 5 برادر دیگر هم گفته های برادر بزرگ را تأیید کردند و گفتند چاقو متعلق به پدر آنهاست که سالها پیش گم شده است. قاضی وقتی شهادت 5 برادر را به نفع برادر بزرگ شنید یقین کرد که چاقو مال آنهاست و توسط مهمان بهلول به سرقت رفته است و دستور داد مرد را به زندان ببرند و چاقو را به برادر بزرگ برگردانند. بهلول که تا این موقع ساکت مانده بود گفت ای قاضی این مرد امشب مهمان من بود. من او را به این خانه آوردم. اجازه بده امشب این مرد در خانه من بماند. من او را صبح اول وقت تحویل شما می دهم تا هر کاری خواستید با او بکنید. برادر بزرگ گفت نه ای قاضی تو راضی نشو که امشب بهلول این مرد را به خانه خودش ببرد چون او به این مرد چیزهایی یاد می دهد که حق ما را از بین ببرد. قاضی رو به بهلول کرد و گفت بهلول تو قول می دهی که به این مرد چیزی یاد ندهی تا من او را موقتاً آزاد کنم؟ بهلول گفت ای قاضی من به شما قول می دهم که امشب با این مرد لام تا کام حرف نزنم و اصلاً کلمه ای هم به او یاد ندهم. قاضی گفت چون این مرد امشب مهمان بهلول بود برود و شب را با بهلول بماند و فردا صبح بهلول قول می دهد او را به ما تحویل دهد
تا به جرم دزدی به زندانش بیندازیم. برادران به ناچار قبول کردند و بهلول مهمان را برداشت و به خانه خود برد و در راه اصلاً با مهمان حرفی نزد. به محض اینکه به خانه‌شان رسیدند، بهلول زمزمه کنان گفت: بهتر است بروم سری به خر مهمان بزنم، حتما گرسنه است و احتیاج به غذا دارد. مهمان که یادش رفته بود خر خود را در طویله بسته است، گفت: نه، تو برو استراحت کن، من به خر خود سر میزنم. بهلول بدون اینکه جواب مهمان را بدهد وارد طویله شد. خر سر در آخر فرو برده بود و در حال نشخوار علفها بود. بهلول چوب پلفتی برداشت و به خر میکوبید. خر بیچاره که علفها را نشخوار میکرد از شدت درد در طویله شروع به راه رفتن کرد. بهلول گفت: ای خر خدا، مگر من به تو نگفتم وقتی وارد مجلس شدی حرف نزن؟ هر جا که من نشستم تو هم بنشین. اگر از تو چیزی نخواستند دست به جیب خود نبر. چرا گوش نکردی؟ هم خودت را به درد سر انداختی، هم مرا. فردا تو به زندان خواهی رفت. آن وقت همه خواهند گفت بهلول مهمان خودش را نتوانست نگه دارد و مهمان به زندان رفت. بهلول ضربه شدیدتری به خر بیچاره زد و گفت: ای خر، گوش کن. فردا اگر قاضی از تو پرسید این چاقو مال توست، بگو نه، من این چاقو را پیدا کردم و خیلی وقت بود که دنبال صاحبش میگشتم تا آن را به صاحبش برگردانم، ولی متاسفانه صاحبش را پیدا نمی کردم. اگر این چاقو مال این 6 برادر است، آن را به آنها پس می دهم. اگر قاضی از تو پرسید این چاقو را از کجا پیدا کرده ای، مگر در بیابان چاقوی دست طلا ریخته اند که تو آن را پیدا کرده ای، بگو پدرم سالها پیش کاروان سالار بزرگی بود و همیشه بین شهرها در رفت آمد بود و مال و تجاره زیادی به همراه می برد و با آنها تجارت می کرد، تا اینکه ما یک شب خبردار شدیم که پدرم را دزدان کشته اند و مال و اموالش را برده اند. من بالای سر پدر بیچاره ام حاضر شدم. پدر بیچاره ام را دزدان کشته بودند و تمام اموالش را برده بودند و این چاقو تا دسته در قلب پدرم فرو رفته بود. من چاقو را برداشتم و پدرم را دفن کردم و از آن موقع دنبال قاتل پدرم می‌گردم. در هر میهمانی این چاقو را نشان می‌دهم و منتظر می‌مانم که صاحب چاقو پیدا شود و من قاتل پدرم را پیدا کنم. اکنون ای قاضی، من قاتل پدرم را پیدا کردم. این 6 برادر پدر مرا کشته اند و اموالش را برده اند. دستور بده تا اینها اموال پدرم را برگردانند و تقاص خون پدرم را پس بدهند. بهلول که این حرفها را در ظاهر به خر می گفت، ولی در واقع می خواست صاحب خر گفته های او را بیاموزد، چوب دیگری به خر زد و گفت: ای خر خدا، فهمیدی یا تا صبح کتکت بزنم؟ صاحب خر گفت: بهلول عزیز، نه تنها این خر بلکه من هم حرفهای تو را فهمیدم و به تو قول می دهم در هیچ مجلسی بالاتر از جایگاهم ننشینم و اگر از من چیزی نپرسیدند حرف نزنم و اگر چیزی از من نخواستند دست به جیب نبرم. بهلول که مطمئن شده بود مرد حرفهای او را به خوبی یاد گرفته است، رفت و به راحتی خوابید. فردا صبح بهلول مرد را بیدار کرد و او را به منزل قاضی رساند و تحویلش داد و خودش برگشت. قاضی رو به مرد کرد و گفت: ای مرد، آیا این چاقو مال توست؟ مرد گفت: نه ای قاضی، این چاقو مال من نیست. من خیلی وقت است که دنبال صاحب این چاقو میگردم تا آن را به صاحبش برگردانم. اگر این چاقو مال این برادران است، من با رغبت تمام این چاقو را به آنها پس میدهم.
قاضی رو به 6 برادر کرد و گفت شما به چاقو نگاه کنید، اگر مال شماست آن را بردارید. برادر بزرگ چاقو رو برداشت و با خوشحالی لبخندی زد و گفت ای قاضی، من مطمئن هستم این چاقو همان چاقوی گم شده پدر من است. 5 برادر دیگر چاقو را دست به دست کردند و گفتند بلی ای جناب قاضی، این چاقو مطمئناً همان چاقوی گم شده پدر ماست. قاضی از مرد پرسید ای مرد، این چاقو را از کجا پیدا کرده ای؟ مرد گفت ای قاضی، این چاقو سرگذشت بسیار مفصلی دارد. پدرم سالها پیش کاروان سالار بزرگی بود و همیشه بین شهرها در رفت و آمد بود و مال و تجاره زیادی به همراه داشت و شغلش تجارت بود، تا اینکه ما یک شب خبردار شدیم که پدرم را دزدان کشته‌اند و مال و اموالش را برده‌اند. من سراسیمه بالای سر پدر بیچاره‌ام حاضر شدم. پدر بیچاره‌ام را دزدان کشته بودند و تمام اموالش را برده بودند و این چاقو تا دسته در قلب پدر من بود. من چاقو را برداشتم و پدرم را دفن کردم و از آن موقع دنبال قاتل پدرم می‌گردم. در هر مهمانی این چاقو را نشان می‌دهم و منتظر می‌مانم که صاحب چاقو پیدا شود و من قاتل پدرم را پیدا کنم. اکنون ای قاضی، من قاتل پدرم را پیدا کردم. این 6 برادر پدر مرا کشته‌اند و اموالش را برده‌اند. دستور بده تا اینها اموال پدرم را برگردانند و تقاص خون پدرم را بدهند. 6 برادر نگاهی به هم انداختند. آنها بدجوری در مخمصه گرفتار شده بودند. آنها با ادعای دروغینی که کرده بودند مجبور بودند اکنون به عنوان قاتل و دزد سالها در زندان بمانند. برادر بزرگ گفت ای قاضی، من زیاد هم مطمئن نیستم این چاقو مال پدر من باشد، چون سالهای زیادی از آن تاریخ گذشته است و احتمالاً من اشتباه کردم. برادران دیگر هم به ناچار گفته‌های او را تأیید کردند و گفتند که چاقو فقط شبیه چاقوی ماست ولی چاقوی ما نیست. قاضی مدت زیادی خندید و به مرد مهمان گفت ای مرد، چاقویت را بردار و برو پیش بهلول. من مطمئنم که این حرفها را بهلول به تو یاد داده است و الا تو هرگز نمیتوانستی این حرفها را بزنی. مرد سجده شکری به جا آورد و چاقو را برداشت و خارج شد.